این امام زمانی که تک تک مسائل و تک تک ذرات عالم رو میدونه، تک تک پیام هایی که شما دارید به هم رد و بدل میکنید رو میدونه، از تمام آدم های روی زمین حساس تره. از تمام آدم های روی زمین حساس تره. بچه ها شما شاید یه حرفی رو از یه غریبه بشنوید، خب ناراحت نمیشی، ولی اون حرف رو همسرت بهت بزنه چون توقع داری، چون روش حساب کردی، ناراحت میشی. مثلا خیلی از دعواهای خانواده اینه که من از تو انتظار نداشتم این کارو بکنی. دعواهای رفاقتی اینه که میگی من از تو انتظار نداشتم این حرف رو بزنی. امام زمان در اوج حساسیت، در اوج لطافت، در اوج عاطفه است. خب حالا روی شیعیانش یک حسابی کرده، یک انتظاری داره که وقتی ما اون پیام رو میدیم، ما اون فیلم رو میبینیم، ما اون عکس رو لایک کردیم، ما اون عکس رو مخفیانه دیدیم و لایک هم نکردیم، وقتی از شیعیانش این صحنه رو میبینه میگه من از تو انتظار نداشتم.